فاطمه خانم میری؟ سلام خوبی؟ سلامتی؟ همین سلامتی. بخشی فاطمه خانم داخله؟ نه نمیدونه اون وقتی چه با مادرزاد دعوت کردیم ده برای ده نومه پخود دیروز خگو خواه برم پیش زهرا خانم. نونو ده نومی رو من دارم موجه چه تو نونو میکوبه سو الان فکر من انباریشو نیسته؟ نونو من دارم برم چه بیکنم ولی اونه وانیست خب باش فعلا کار نداری. فاطمه خانم فاطمه خانم فاطمه خانم فاطمه خانم فاطمه خانم فاطمه بیرونه فاطمه اصلا جای مناسبی نیست. میگه خبرت زهرا خانم. فاطمه خانم سلام. سلام. خوبی؟ فاطمه خانم این چه وضعشه؟ چرا اینجا خوابیدی؟ مگه من به شما دیروز نگفتم بیا بریم خونه؟ اصلا فاطمه خانم وضعشه چینی؟ دیگه داخل میاندازی شما اصلا خانه بازم نخواستید پس گفتم یه چی داخلی احساس نیای جزنو خب گفتی خواهم برم زهرا خانم. رفتم تگذرانه مادر بزار جیاجی رشیده فاطمه خانم اصلا ناراحتم چیدی اصلا سیتیلی اصلا خیلی قرمز و بیرونه گاهی نخواستیدی کنن اصلا شما نخواستید ترش گفتم یا مادر بزار بیا ببینم یا یه چیزی بجزم اصلا نونو واقعا بگم چه اصلا الان چه وضعشیه ایر سرما دقیقا رویت منتظر بچه خواستم بینم دامه ده غزانش یا خوشیان چلی دلیده نمیش کشتم بره بچکنم فراد انا بچکنم بکبرن اصلا خانونو بگم چه منظور مادرش کار با بکنه خونه درست کردم خب زن بچه شیرم حالا فعلا ایر بلند دابونه الان کلان تموم مریض ایر زد به خود چردی بلند شو مخواه تو گفتم به تابرم خونه اصلا گوشنی جری بچی چه کنم دو تا صبح رو برنده خونه قاسم یا برنده مقاسش بلند سی کنم جاده چلی دلندنا برن خلفه کنه یه رنم خانه دار دقیقه چند تا هزینه چردی به خاطر هزینه چه تو چردی نه با طوری نیست و اونه رفتم خلفه کنه مهم نیست هزینه حالا در چهل اینه همون برن ورنی میشه من یه رنمش حالا فعلا پاش رو الان کلایده و اینه مرتوبه کنن اصلا تموم مریض زد به خود چردی اونی صبحیه بسه گفت خانده حالا این ازیتی چند تا نارسیمه برفتم داخل کوه و سرمایی مردم حداقل میمیره خرایا شو چطور میمیره حداقل این زانه بیون برم میمیره ها فدیرو میزا پشتی ریزا بیلا گیر بسم شو سفا اما اصلا ببینم یه حسه حالا فعلا پاش چه کنیم همین رابط چه کنیم الان برام تی قاسم نم چه ها ساره جا نیست چلی دل براشون ره خوشونی بره حالا اصلا آنه درم نیستی حالا مایره این راشوبی یعنی یارنی میشه
زن فیلمی چی نیابه شما در بزار همون شکر استداش چی نفهمیم رو ها نه قایونس گفتن دویشو بردار آدم خونه ای صبح اونجا یه قدار توفانی من صبر کنه قاسم بازانه چرچن عمره میگه توی منه هستن خلص از ها بیستونه قاسم کنه با چند روز ایران بزان کنه قاسم میگویم نونو کنه یالا یالا شهرام خوبه خوبی؟ سلامتی سلامتی بیام خوبی؟ سلامتی خوبی سلامتی بیام عمره من چه دی من چه دیدن نساییم قاسم چه والا ایما خو تیت راستش بو قاسان گرفت من باید هزا صحبت چلو دو هزا یکی دی هر دلیوری زیوان زنده ما دخالت نیستی میخوام زنده ما دخالت کنی اگه بخیر دخالت کنی مغازه بوم تا در دیگه یکی نگو ایسا هم دستشو کردیم این دیگه هزا نگو و فاطمه بگه ای بو طال ما همه چیگه میم و هزا سنی که نمیگه زنده دخالت نکنی انا قاسم کنه تا خون باش حرف بزنم من میگه قاسم بکنه. من چی بگم هیچ که نیست وادم هیچ که لا داره ندارم بعضا بس نخویه دبی مثلا رفته تایی دبی خو عتری که مثل دیگه وادم یعنی خواستم که مثلش کنم شده از این نگاه من نمی‌خوام کنم تمام دیگه خودت آرام باش ان شاء الله درست قاسم قاسم میگه چه دیده لای سید دو جان را خود را نه کردم نه نه داخل چی رو من یا یگه نارانه بود بیا انا قاسم ده غازش ها خواستم اون داد خب برای باش حرف بزنم برای میگه بیا بشی من دو دست به بکری واقعا وقت ناراحت مکن انا قاسم که تو مربوطی نیست انا قاسم ای ترسنه قاسم ای چی چه کنه نبرم چی نبرم شهربان رفیق شهربانو حالا شهربانو هر چیزی اصلا نه حالا حقیقتش ما خوب رو دفعه هم گفتم هم ما نواری دیگه مشغول شده با همین باش صحبت چه دیگم دیگه احسن طول عصبانی بود با حسینیش اصلا زمین آسمون فرق کنی وارده در مورد یه صحبت نکنی و نونم اصلا من بیونستم بارم میامد تو بایی بفروشی یه حرفه دیسونی امزه اصلا زنم هم چه دیگه بعد چند وقتا نون یک دومی سه حال میخوانم که سلام
آقا دیگه سیاره خوب کنیسی؟ نه آده مثل میخوانم بری کنم میخوانم یا کنه چیه لغمه نونی درویستیشون مثل نگفتم که برای باش دوا کنی تو باش حرف بزنی دقیقا و را بیا چه حالا همین میخوام برم میگم یه صحبتی که چیلی اونو باشه نمیگه به آخرت بود در مورد یه صحبت کنی حقیقتش یعنی الان هیچ کاری تیسی میکنی در هیچ رای نداره حالا بیچنیش اخلاق هنه حقیقتش ما همون چی میگی خواه تو راضی میکار نوید کنم؟ نه راضی نیستم تو پنج تا به تو داری راضی نیستم تو چه میره کافه میچی و تو بیان با خود صحبت کنم رای داره مثلا چه کنم برای شکایت چه کنم که اصلا معمولا نیاره الان خانمه پراتون دبار تماسی جلو بر معمولا هیچ کش نداره من خواهم برام به پاسگاه شکایت بنویسم برام چه کنم من بهترین باشم صحبت شد همین صحبت شد بیان یه دفعه که آقا آخرین بار بودی صحبت ای کنی و یه باره یه حرف نزن یا چه روی حرف من حقیقتش ترسان صحبت همون چی بیگذار نفر منتظر فقط میگیره برن که بیانی مغازه نورد دارن خشو بیانی چی بگه مزاله میگیره بیشتر الا به هر حال اگر وحبی هم یه بار باش صحبت کن شاید دوش خسته بی تازه میرون اومد خسته بی یه بار باش صحبت کن ولی چه قولت دوم کن جهان کنه درست کن شرمنده کار کنم نه خواهش کن حالا به خدا من همون چی میگه سی کار و سی این و چه بیشتر رفتم باش صحبت اخلاق و دوستاری هم میآورد اصلا اون چیه اصلا واقعا نیست چه قدر افریقا هم فقط مو یه صحبت ایگان جهانی کنی گرم دونسته و بارت میگن خب همون چی میگه یه صحبتی ما باید چه میگه خیلی نگون مو فعلا چکار یه دست نمیاد ما در خدمت باش خواهش امروز تو بیرون راحت مکن انا راشي لانه راح كل في برا راح كل في برا فانا باخذ ياسك كأوس بيها بنا خاطر الان زين بروح كل في برا خاطر بعد راضي نيزم هاي بلاك خاصة ما نواش بزاني ترى ينوني دراسي زين بتش اه تشش يعني فقط گفتم در هدیه حرفی باش حرف بزنی شاید همشه قبول داشته بوی آمدید باشه یا ساکشا و میزنم باشه خدا یا خزاله نیچشید چند روز میتون به تو چدی بده خبر یعنی اومد چه قلف برنم به حضرت عباس علیری نبی این قلف برنم خزاله نیچشی چومه کسی خدا یوفتی دست میتونه جفتم شکوی با چه حرفی زدی و تو مربوطی نیست شکور بی عزیزم ها حالا یه بار نگفتی عزیزم یه حساب شاو داشتم باید سارستا داشت آقا همزه مخو کار ندارم ولی خیلی اصلا نامردی یه سه روزی چه کاری بیچردی اصلا ایگوی 3 روز ایزینا کور بی شبل کو ایگذارند
گو رضایت ده چه بویستی قشنگ سر اون زندگی نه اصلا تا مردی دنیا سی ناموسه دیست شب کورنه خجالت نکشی سراغ جواب تان خونه داشتیم خجالت بچش راشد داماده تو من تو مثل در تا نامردی تو برادر نیست تو برادر یه خونه به زندگی ببین برادر ده برادر گام تو برادر امضا که خط این مکن و یه شرط امضا کنم همزه و یه شرط امضا کنم میگم من یه شرط سوال به چی نظر زنم یا میگم و چی نم بیای بشینی و یه نامه ایتون امضا که برای ما چه آن رو بنه بسیار در ساعت چیزا نیست یه اصلا دیدیم ما تو بیای من دیدم آن رضایت اله چی برای تو همین چنان رضایتی جنبی بیتوسی خود من باید و چیلم بیا همزه و چیل میارم ایشونم هم نامه ایتون امضا کنم چه برای زن بسونی میخوام هم تو نامه من امضا که چی خونه ده این منی زندگی منه راضیه و بیرون زن بسونم برای هیچ کاری خیلی کنی بکن راضیه دن راضیم برای درده فقط برای تیلم نبوی همزه فقط نامه من امضا کنم یه روسی یه روسی برزیم یه روسی آدم او تو نیست آلمان نیستی تو آلمی برای در برای من نگفتم ساعت کی دانده برادر باید بیا عروسی من باید بیا عروسی اکن سعی تو تیه خیلی فضالت بچشی نو همه تازه و من بی شعورت عزیز هم بیام خب نامه نگاه هم داکنی استفتم عزیز همه پرات تو برای درده راو میوری تو شما اوج بزنی از دینش خواهی ایده خوش برو بیرون خواشت کنم متاسف فانسی همچین آده برادر همزه مگه برادر خب برادر من نگم رضایت دیدم رضایت دین درست اختیارات دام خوده نه چی چنه برای آبرومو بودی من کل آبرو تا آسان بردم زنور مغازه آبرومونه بو یه میکن خواستان سی چه دستی چه با خواستم برخورد چدی آسان وظیفهش این از همون زنده ایمه دخالت کنه من چی بیاد حالت کنه دستم زنده ایمون چی ندارم خون بالغم این دارم عقل دارم شعور دارم خون من ملک کاری بیرون بخواه انجام میده اجازه شعور برفشی خب من بتونی بسیار درست بود ما امضا کنیم امضا نچیدی استوانی چیدی که اسم تده ما تو گفتم یکیگم رضایت دی یکیگم حق نیوری با کسی اصلا صحبت کنی یکیگم تا تحتی کار دلت خواست کنی ها ما دقیقه زنی سونی میارم و یا خواستی آرام باش زندگی که نخواستی آرامش من توی مادرم من مثل که مستعدش دی خواب برد سه کنم زدی یه بار دوی اصل عمل نشون بدی به خدا قسم خب میرم شکایت نیستم به اون رم پاس کن چی نیست؟ شکایت نیستم به اون رم پاس چه کن عکس نمیدی؟ چون بده تو بوده نی مبتدأ همون سن گفتم گفتم یا رضایتی نی مبتدأ همین الان هم که گفتم اگه دوباره بخوای چلک بزنی و امضا نکنی و حرف بزنی مبتدأ میتیگم تا تو امضا نکنی سیمش ای تو این خمه امضا سیفی امضا کنم کنم آی بینمت فکر نکنی مثل سواد نه در خانم پراتون سواد داره متی دونه یه شاید چه قشنگ امضا کنی بنویسی که دیگه بنویسی میتونی بنویسی خب من نویسم میگم بنویسی که این جانه فاطمه حسین پور رضایت کامل دارم چند روز زمستونه امضا قبوله؟ قبوله؟ داری به خود بری کنی قبوله یا نه؟ نه فاطمه خانم در حال حاضر تا زمانی که خونه نزه و نام نوی اجازه نلوری امضا کنی این همو گفته بود طوری نی من همه کارش انجام میدم خونه نزه و نامت با زمین شه البته زمین شه مال خودی بوده میتیگم؟ به هیچ چه سودی دوریسیم ها؟ تو چه سودی دوریسیم شرط بچم زن تعیین میام آسان سرمون زنده این میخوام زن تعیین بیاری همزه باید شاید بینی چه اصلا زن تعیین بیاریس نباید بیاریش چی میارم؟ زن تا بیاری تمه زندگی کنه من اصولی دیانه که هرچی بخیرن چی رو شوری رو موری خوست چه احوی دار دویت تو هم نیره ایران دویت تو من برای خودم چه خانه پراتونم نری بیچی ویدیو اش بجره تو سرنجی چه دیه تو مادر تنیری بیاری گفتی چه ده ویدیو از مجره چه داشته بوی بره من پاس دام نه نه با فاطمه ده برخورد بعد کنی تامو خان رضایت هرچیسی نه رضایت بیره اصلا سراغه بیم بخومه بیونه ایستدی سمه بیونه چه ایستدی خود رضایت نه چیزی مرچ که رضایت نیست رضایت بیری کار نه
خزالت نچشی ما جامری انباری خوابینم کام بود من انباری چی نمی نیست سرما فهمت بچردمی به خوب رفتم مادر تو ما نونه ایساف اسم در اصلا تو اسم رفتم خطینی کورو. مرد اصلا عربی مقصر بغل تونی ازای برنام درد میکنه الان ما چند تا نداریم آزه نیسته شاید صداش نداریم الان شاید جمعه خانم خوشتر فرزنده همه خرزش باقشه تا پشیمون نوبی خانتر زردیم یه هفته بینی زنه گوشش کن همزه اتنی چمه رو زر نیخواه کاشتی شیرت نکنی نرزای تدبیران بسه شیرت نکنی ما خمیرا آمارش دریانو همه تینام دستش اوسشی ود نیکنی گوخه نکن خواهیم براتون احترام خدا داشته بو آقا همزمه فاطمه نیست انت خزوالر نچشیدی چی برخورده با بچه‌دی؟ نام میره خب نام میردون اسمیدینی نبوری من یهودم داخل ها به به اون مادرتی های به این زمانت بلای رفتی جونته خد مادرت هر ده به وقتی برخوردت بعدو وقتی حرف زمانت نخوبویه مادر اما اشکوک تو اینا نمیدونم باش دعوای کنم نه باعتونه بچه رسن من آرات رو دوشمون هم بوری بیام مرفتم به سان 30 بار نری بیام چلیل هم دیون بردم بی چلیل خونه چلیل هم خود تو فد نچری موقعی که فاطمه خانم بیرونی کنی آیا این زن برا کورو مگرون را خونه داشتیم خواهیم پراتوت زیاده دخالتی کنیم دخالت نیکنم اگه چیزی که ایان است حاضر به بیان است شعار هم بویسیمو شاعر بیریم حقیقت تلخ آقا همزه بپذیرفت که نامردی و ناموس خود غم نچردی به خیلی من رم کنی مگرون را خونه داشتیم یه زیاده استثناء نکن الی که بس نته بزرگ نکن خواهیم پراتوت خواهشت کنم دخالت نکن بزرستی گو مثلا بار امپراتور پیان داشتید ماموریتی بیان این زنجش اوزای جواب ندام به خاطر همین زنجی چرابی به خاطر همین دعوایت داخل خیابون لبنان در پاسکال بیان چه الان دولت خوش نامه ایده این ایده یا فرزند بیشتر بهتر حق تو زندونه خود دولت ایران هم میگه باید فرزند بیورید بچه بیورید که نسل ایران بیشتر رو باید بامن دولت نه باطنه باطنه که زینت بویا در نمور استثان خانه پراتون برات متاسفم زنیدی بی تابت تا ببینیم نه کوبتت الا ایری فاطمه خانم بچه کوره بی والا نشون تو گم برنامه خیلی چی خیلی و تو مربوطی نی میترو زیرا خونه یوسف ببینیم مردم مادر تو مدلو دوست دش مدلو همه هم سالی برم بسا در ایتوری زیار چی کلی بلن هم دردی میکنه از آقای بلن هم کلی هم دردی میکنه چه دوش هایی من انواری خوابی رو ای زنی بزنید تاون بره یعنی زهرم نمایی دینت باید داخل خونه شون زهرای بدبخت بردم درست خونه شو بیرم مادر تو ماه تو بسمه در اصلا میدونم با چی حرفی زنم میدونم حرفی چی و چی زنم تو اول با منه تو بسیه در تو بی اترومیم بچه تا مادرت کنی الان با مادر من اون شو حرفی زنم چه کار ناشته بود تا صبح هم چیز زنی بیا بشینه قشنگ نامه بنویسه هم قلمه ایتونه کامل بزنه نام تو با زمینش من به یه شرط من اینو تیگم به یه شرط رضایت تیگم چه دادم مادرت اینو نباید بیا نیاری تمام نباید اصلا به دادی آوری مادرت یک بار نباید بیاده میره حرفمو بزنی نه برای یه برای شما ساختمون خوشمون رو خواهیت نه خود دنیا زندگی تا عمرم موقع من 2 روز یا من چی کردیم یه دوری نور نوبه تون تشوانم من تخنانه بنام
تایرین تابرین اونم هست یعنی اینو باید تمیز کی اونو سی کسیفه من پس بخاطی آوردیم سرا خواهشت کنم زیاد داخل زنده ما دخالت نکن. آقا همزه من دخالتی نیکنم ولی این گونه که با فاطمه خانم برخوردی کنی اصلا برخورد مناسبی نیسته. بالاخره خوش بهتر جون تصمیم گرفتی زنده باش. خوش بی سواده. حرفتن تو همزمان فریب شدی خواهی چی بود که مراقبت فاطمه کنه حرفتن فریبتن مخری. خیلی زواز کنی که فاطمه خانم اید روز از خونه بیرون کردی؟ الان فکر کردی کور بی سی چه؟ خواهشت کنم زیاد دخالت نکن. تا جایی که در ببین آقا همزد تا جایی که در توانم پشت فاطمه خانم هستم هیچ وقت هم کوتاه نیام با حرفت تنی تیمونه تردید کنی همین تعاملی رو بزنم سرت خواهم تو زیاد دخالت نکن یه حرفی زنده بشه الان این تعامل رو بزنم مستقیم زرعت نروی لا اله میکاسه این تو مادر دی آدم بی رحم دی آدم اصلا رحم به زودتون نیست فقط آدم چند زورتونه بسه فقط همه زورتونه بسه فاطمه خانم خدا ناراحت مکن ای آدم ارزشی نداره چه تا بخیر بجوری بیسی مسی آدم دیجیرم سیخ میجیرم چند روز رفتی سیخ میجیرم چه باید زنده ای چردم سیخ میجیرم چه اصلا من باید زنده ای چه باید اروسی چردم اصلا من با اعتمادت بجردم با اعتمادت تو همه سوده استفاده چردی به تو همی سیره به تو هم برده زمونت نخوبه تو مادرت ماشالله خوبی دو تا تامور جیارو فکر کنی در فاطمه خانم باید تا تاموری تر خش کنی اینو باستی خود خوبه من بشورم شو کسی کنی تا آدمی نبینی چه باید اعتماد چه تا آدمی نبینی چه مثل سفره عقدش اصابا فچی هفسی روزه نیده نچردم فچی تا استانیت داری تا اصلا آدمی آقا قاسم امرو ناراحت رو بگه اصلا همزه اصلا آدم نیسته فقط این تاثیر مادرت جفتیه فقط هرچی مادرت بکن فچی کنی مادرت خوبی تخواه یه مادر عجب خوبی بسته بخواه نیایی این اشکل مادرش کنه چه دزنی کنه وی چه راست خیلی اصلا برنم یخ زیره وی چه راست خیلی تری دوری چقدر پر رویه من پس خواهشت کنم حرف نزن بیشو بعدش هم آقا همزه بینندیل فکر کنن من همزمان هم دستتنم در حالی که اینطور نیسته الان من ناراحت هستی تا پلیس خبر نکردین بینندیل عزیز واقعا ما چند بار درخواست پلیس کردم ولی متاسفانه خشون درگیر بیرن همین زنگ نترسن که بیانی رو انچه من پیگیرش هستم آقا همزه یه شکایتی رد کنم که حالا ببینش حالا من اوسه چی باید چیه شکایت هم چکنی دولت طرف نجد حالا من یه شکایت دولت رو نیجوده دولت دیگه از دنینه تو بوده سر روز بسرما اشتباه چه ناملی اشتباه خود بی که رضایت نه الان این آخلوی بود رضایت الان من یه شکایت که پی برم اوسه حال تزایا اوسه بینه دیت بفهمونی چی باید چیه من اصلا چشمی آقا نه چه بخوام برم دیدار شدت بخوام برم باش صحبت چی بیایی نامه امضا کنی همه چی درست سیکنی دل مبره ویدی باید او جنکی نم بسونی بینی رو زدی خیلی
اول با ایران اوجان کن بس ومن ایران لوله چشی کسیمو که رضایت بیش مسیمی لا بینم تو مخ رضایت ادمه رضایت بیش سیچ هیچ ارزشی نداری بده دیدی دون از خودم بازی فکر کو عالم من چه اینی درست کناسی تو رضایت به کامل نبود تو بچکنی تخوام بچکنی رضایت ناسی تو چه خطی خام اصلا دی خامل می چه وقت اصلا یه نمیتونه بیای کسی که به خاطر یه چیز زن چه ناموسش و تو بوده شیش چه بی به مواظبت چه هشت ده من دار با روز ساخت رفتی 11 تا تخمو زمودی خب من چی خریدم تخمو من تیتی آوردی سیمو من تی خراب چی آوردی سیمو تو هر بی تخم مرغ خدا هم الهی شد خدا این مرغ لحیه سردقل یه تخمی بینه که من نمیخوام این تو بیام در رضایت به تخمو خیلی این آراسی یعنی کباب بختیاری راست این